روزگاری شد که در میخانه خدمت می کنم، در لباس فقر کار اهل دولت می کنم. تا کی اندر دام وصل آرم تذروی خوشخرام، در کمینم و انتظار وقت فرصت می کنم. واعظ ما بوی حق نشنید، بشنو که این سخن در حضورش نیز می گویم، نه غیبت می کنم. با صبا افتان و خیزان می روم تا کوی دوست، و از رفیقان ره استمداد همت می کنم. خاک کویت زحمت ما بر نتابد بیش از این، لطف ها کردی بتا تخفیف زحمت می کنم. خاک کویت زحمت ما بر نتابد بیش از این، لطف ها کردی بتا تخفیف زحمت می کنم. زلف دلبر دام راه و غمزه‌اش تیر بلاست، یاد دار ای دل که چندینت نصیحت می کنم. دیده بدبین بپوشان ای کریم عیب پوش، زین دلیری ها که من در کنج خلوت می کنم. حافظم در مجلسی، دردیکشم در محفلی، بنگر این شوخی که چون با خلق صنعت می کنم.